کلید تمرین 43. 1. همنشینی با مردم بی‌هنر موجب سرافکندگی است. 2. شما باید نسبت به نتیجه کارتان امیدوار باشید. 3. امیدواری بدون شک باعث پیروزی است. 4. جوانان ضعیف و بی اراده و ناامید جامعه ای ضعیف و شکست پذیر می سازند. 5. زندگی نشیب و فراز بسیار دارد. یک روز شکست است و روز دیگر ممکن است پیروزی باشد. در هر حال نباید ناامید بود.